آیا تا به حال شاهد این بودی که زنی انگار در زنجیر بسته شده و به جای جنگیدن فقط دستانش رو به سوی آسمان دراز کرده است و منتظر اینه که یک نفر نجاتش بده؟ آندرومدا. به چیستاکست خوش آمدید. درود بر شما همراهان همیشگی. امروز قدم به دنیای اسطوره‌ای می‌گذاریم که از عمق انتظار و ناتوانی برمیخیزد. افسانه شاهزاده‌ای که برهنه و زنجیر شده منتظر است تا نجات پیدا کند. اصطلاح عقده آندرومدا در روانشناسی از این افسانه برخاسته است. آندرومدا دختر سفوس پادشاه اتیوپی و کاسیوپا ملکه مغرور با سرنوشت تراژدیک متولد شد. کاسیوپا در اوج غرور ادعا کرد که دخترش آندرومدا زیباتر از حوریان دریایی است. این توهین باعث خشم پوسایدن شد که هیولای دریایی کتوس را برای ویرانی اتیوپی فرستاد. آپولو اعلام کرد تنها راه نجات قربانی کردن آندرومدا است. والدین آندرومدا او را برهنه و زنجیر شده به صخره در ساحل بستند تا کتوس او را ببلعد. پرسئوس قهرمان، پسر زئوس که تازه از کشتن مدوسا بازگشته بود، آندرومدا را دید و عاشق معصومیت او شد. با استفاده از سر برده مدوسا هیولای دریایی را به سنگ تبدیل کرد و آندرومدا را نجات داد. آندرومدا و پرسئوس صاحب فرزندان بسیاری شدند، از جمله پرسس مؤسس دودمان پارسیان، الکتریون پدر بزرگ هرکول. اسطوره آندرومدا در هنر نقاشی نیز وارد شده است. از جمله پیر دی کوزیمو، نقاش ایتالیایی دوره رنسانس، نقاشی رنگ روغن بر روی تخته پرسئوس آزاد کننده آندرومدا را آفرید. این اثر صحنه کشتن هیولای دریایی توسط پرسئوس را به تصویر می‌کشد. لازم به ذکر است تابلوهای بسیاری به افسانه آندرومدا توسط هنرمندان مختلف اختصاص یافته است. در روانشناسی معاصر یکی از سندرم‌های روانی اسطوره‌ای که باعث عقب ماندگی زنان نسبت به مردان در زندگی حرفه‌ایشان می‌شود، عقده آندرومدا نامیده می‌شود. گاهی زنان در زندگی حرفه‌ای و شغلی خود به دلیل مشکلاتی که با آنها مواجه می‌شوند احساس ناتوانی می‌کنند و رفتار انتظار کمک از مردان را از خود نشان می‌دهند. از منظر روانتحلیلی هر عنصر در این افسانه بار نمادین عمیقی دارد. 1. دستان زنجیر شده، نماد از دست رفتن اراده، خودمختاری و ناتوانی است. 2. برهنگی، احساس شرم در موقعیت اجتماعی و سلب شدن قدرت است. 3. صخره دریا، موقعیت سخت. 4. هیولای دریایی، نیروهای سرکوبگر اجتماعی، تبعیض، خشونت، انتظارات نابرابر. 5. مرد نجات بخش، باور به ناتوانی درونی و نیاز به کمک خارجی. 6. سر مدوسا، قدرت زنانه سرکوب شده و تحت کنترل مرد. 7. مادر متکبر، والدین خودشیفته که فرزند را قربانی نیازهای خود می کنند. قربانی کردن آندرومدا برای نجات شهر نماد عقده قربانی پذیری است، بار عمیقی از انتظارات برای نجات. همچنین نمادی از زنانی است که برای رفع مشکلات جمعی خود را فدا می کنند. زن خود را ملزم به قربانی کردن آرزوها و اهدافش برای منافع خانواده یا جامعه می بیند. این عقده در سطح فردی شامل ویژگی‌های روانشناختی است که زنان را در موقعیت منفعل و وابسته نگه می دارد. عاطفی گرایی بیش از حد که تفکر منطقی را خنثی می کند، خیال پردازی نجات طلبانه از یک قهرمان مرد، وابستگی روانی به تایید و رهبری دیگران، عدم مبارزه با بی‌عدالتی‌های شغلی و جنسیتی و درونی سازی نقش سنتی زن به عنوان موجودی منفعل و نیازمند. عقده آندرومدا تنها یک پدیده فردی نیست، بلکه ریشه در ساختارهای عمیق اجتماعی و فرهنگی دارد. انتظارات جنسیتی که زنان را از کودکی به عنوان موجوداتی منفعل و وابسته تربیت می کند. تبعیض سیستماتیک در محیط کار که دسترسی آنان به فرصتها و قدرت را محدود می سازد و کلیشه های فرهنگی درباره ضعف ذاتی زنان در رهبری و مدیریت. همگی به تقویت و تداوم این سندرم و عقده کمک می کنند و
حس ناتوانی و انتظار نجات را در زنان نهادینه می‌سازند. عقده آندرومدا اغلب با عقده سیندرلا مقایسه می‌شود. هر دو بر انتظار منفعلانه زنان برای تغییر در زندگی و نجات توسط مردان اشاره دارد، ولی با تفاوتی کوچک. عقده سیندرلا دختری که در محیطی نامناسب زندگی می‌کند. خانه سیندرلا با نامادری بیرحم، اما به جای تلاش برای تغییر منتظر معجزه‌ای حضور شاهزاده است تا زندگیش را دگرگون کند. عقده آندرومدا زنی که در وضعیت بحرانی و خطرناک قرار دارد، زنجیر شده به صخره، اما به جای مقاومت یا فرار منتظر نجات دهنده است. عقده سیندرلا به شرایط خانوادگی اشاره دارد. عقده آندرومدا در شرایط شغلی و حرفه‌ای مطرح می شود. لازم به ذکر است عقده آندرومدا بار معنایی سنگین تری دارد. کلوت دالینگ در کتاب معروفش عقده سیندرلا در سال 1981 این اصطلاح را وارد روانشناسی کرد، اما دکتر بورجو آکایا با بازگشت به ریشه‌های اسطوره‌شناسی آندرومدا این مفهوم را توسعه داد و تخصصی سازی کرد. مطالعات اخیر از جمله پژوهش‌های دکتر بورجو آکایا نشان می‌دهد که عقده آندرومدا یک مانع درونی کلیدی برای پیشرفت شغلی زنان به ویژه در حوزه‌هایی که نیازمند رهبری، کارآفرینی و تصمیم‌گیری مستقل هستند محسوب می‌شود. نشانه‌های این عقده در محیط کار شامل اجتناب از مسئولیت‌های چالش برانگیز، انتظار غیر فعال برای کشف شدن توسط مدیر یا مربی به جای تلاش فعال برای پیشرفت، سکوت در برابر تبعیض و رفتارهای ناعادلانه و ترس ناخودآگاه از موقعیت و استقلال است که منجر به خودخرابکاری حرفه‌ای می‌شود. این سندرم درونی با موانع بیرونی چون سقف شیشه‌ای، موانع نامرئی که علی‌رغم شایستگی زنان را از بالاترین سمت‌های مدیریتی دور نگه می‌دارد تقویت می‌شود. عقده آندرومدا الگوی روانشناختی است که نشان می‌دهد چگونه اجتماعی سازی جنسیتی حتی زنان تحصیل کرده و با استعداد را به نگرشی منفعلانه و وابسته سوق می‌دهد. و اما آندرومدا در کیهان بی‌انتها نیز دیده می‌شود. پس از مرگ آندرومدا، آتنا او را به آسمان برد و به صورت فلکی آندرومدا تبدیل کرد که به شکل زنی با دستان باز و زنجیر شده است. این صورت فلکی میزبان یکی از شگفت انگیزترین اجرام کیهانی یعنی کهکشان آندرومدا است. کهکشان آندرومدا با فاصله حدود 2.5 میلیون سال نوری از زمین نزدیکترین کهکشان بزرگ به کهکشان راه شیری است. این کهکشان را اولین بار عبدالرحمن صوفی رازی در سال 964 میلادی توصیف کرد و آن را زن بر زنجیر نامید. آندرومدا کهکشانی در همسایگی ماست که با سرعتی حدود 110 کیلومتر بر ثانیه به سمت راه شیری در حرکت است و پدیده نادر انتقال به آبی را نشان می‌دهد. بلو شیفت که یک پدیده فیزیکی در اخترشناسی است که زمانی رخ می‌دهد که یک منبع نور مانند یک ستاره یا کهکشان به سمت ناظر حرکت می‌کند. پیش بینی می‌شود این دو کهکشان در 4 تا 5 میلیارد سال آینده با یکدیگر برخورد کنند و بر همکنشگرایی قوی ساختار هر دو کهکشان را دگرگون کرده و کهکشان جدیدی به نام میلکدرومدا را تشکیل دهد. حالا تو ای دختر برایم بگو، آیا زمانهایی بوده که در مسیر حرفه‌ایت به جای تلاش فعال و پیشرفت منتظر این باشی که یک نفر تو را کشف کند؟ آیا تا به حال خود را در موقعیتی یافته‌ای که علی‌رغم تخصص و مهارتی که داری همچنان منتظر هستی که یکی از مردان در محیط کارت تو را ببیند و تو را تشویق کند؟ در کامنت ها از تجربه‌ات برایم بنویس. اگر کسی را میشناسی که در این وضعیت قرار دارد و این ویدیو برای اون مفید است، این ویدیو را برایش ارسال کن. شاید رهایی در همین آگاهی نهفته شده باشد، درک این احساسات پیچیده و تبدیل از انفعال به فعالیت، شکستن زنجیری که خودت هم تا به امروز از آن خبر نداشتی. آگاهی از وجود زنجیر
میتواند اولین گام برای گسستن آن باشد. تا درودی دیگر، بدرود.